اینجا من. لذا برای همین است که انسان متوجه میشه که واقعا سر این تنوع و تجدد در درون خود اوست. حافظ رحمت الله علیه چه زیبا گفت: سالها دل طلب جام جم از ما می کرد، آنچه خود داشت ز بیگانه تمنا می کرد. وقتی که ما در هنگام تحویل سال این دعای پرفیض را که از معصومین از خاندان رسول خدا صلوات الله علیه و آله برای ما رسیده است می خوانیم، بسم الله الرحمن الرحیم، یا مقلب القلوب والابصار، یا مدبر اللیل والنهار، یا محول الحول والاحوال، حول حالنا الى احسن الحال. ای گرداننده قلبها و دلها و بصیرتها و آگاهیها، ای تغییر دهنده اوضاع و احوال، ای تدبیر کننده شب و روز، این حال ما را، این وضعیت ما را به بهترین حالها و وضعیتها تبدیل بفرما. چه دعای پرمعنایی است. در لحظاتی که تغییر عمده و شگرف و عمیق در همه طبیعت به وجود می آید، انسان این دعا را می خواند و انسان مسلمان این گونه تسلیم امر الهی است و از او می خواهد: ای دگرگون کننده و ای گرداننده قلب ها. واقعا اگر انسان هر چقدر به این طرف و آن طرف و به این فکر و به آن فکر و به این راه و به آن راه به همه جهات سرک کشیده باشد، اما وقتی که به خانه دلش سری میزند میبیند که واقعا این دل و این قلب و این ذهن آدمی محل و مأمن لطف و صفا و رحمت است. اگر ما بخواهیم به اسرار واقعی این تحول طبیعت و سهم خود از این تحول در بهار و در نوروز و در سال نو پیدا بکنیم، همین است عزیزان. سالها دل طلب جام جم از ما میکرد، آنچه خود داشت ز بیگانه تمنا میکرد. اگر هر کدام از ما انسانها، اگر هر کدام از ما مسلمانان در سر تا سر عالم، خصوصا ماهایی که در کنار هم زندگی میکنیم، ماهایی که در کنار هم ارتباط داریم و مناسبات با هم داریم، فکر بکنیم و بیاییم خانه دل خود را از آنچه که ملال آور است، از آنچه که رنج آور است، از آنچه که کینه و حسادت و غرور و خودشیفتگی و تمامیت خواهی است، خالی کنیم و در این خانه دل تحول واقعی را به وجود بیاریم و در این خانه دل یاد خداوند تبارک و تعالی را جایگزین کنیم و واقعا به سمت انسانی شدن که نهایتش به سمت خداوند تبارک و تعالی، همان الهی شدن است، می انجامد حرکت بکنیم، بسیاری از آشفتگی ها، نابسامانی ها، درد ها و آلام و رنج های روحی و روانی و بدنی و جسمی ما و مشکلات فردی، خانوادگی و اجتماعی ما رفع میشه. حداقل بر بسیاری از این درد ها درمان پیدا میشه. محبت، همدلی، صفا و صمیمیت وقتی میتونه حکم فرما شوه که واقعا خانه قلب و دل و ذهن و فکر و عقل ما آدمیان
طوری سیقل داده باشه که واقعا در آنجا رحمت خداوند تبارک و تعالی نزول پیدا کنه و رحمت و لطف و موهبت الهی وقتی در خانه دلهای ما جای پیدا میکنه که قلب ما از این همه زنگار پاک شده باشه، سیقل زده شده باشه و واقعا که بهار با این همه زیبایی ها و لطافت و لذت و خوشی و همه زیبایی هایش وقتی زیباتر میشه و وقتی ما انسان ها میتونیم سهم خود از این بهار پیدا بکنیم که این سر را که در درون خانه دل ماست پیدا کرده باشه. رسد آدمی به جایی که به جز خدا نبیند. تیاران مرغ دیدی تو ز پای بند شهوت، به درای تا که بینی تیاران آدمیت. تن آدمی شریف است به جان آدمیت، نه همین لباس زیباست نشان آدمیت. سال نو بهار و این تنوع و این دگرگونی طبیعت و این آغاز سال نو برای ما درس های زیادی را داره، تعلیم های زیادی را داره. علاوه بر این که ما خانه های مسکونی خود را از غبار و از انواع آنچه که نباید باشه پاک میکنیم و لباس نو برتن میکنیم و جشن میگیریم بهاره و به کوه و دشت و دمن میریم که یک هوای تازه به دماغ ما بخوره، واقعا وقتی این بهار دگرگونی در وجود ما ایجاد میکنه که ما در حقیقت به درون خود، به روح خود، به فکر خود، به دل خود و به قلب خود و به نیات خود پرداخته باشیم. چه زیبا رسول خدا صلوات الله علیه و آله فرمودن از خدا بخواهید با نیات راستین و قلبهای پاک، دلهایی که تمایل دارن به سمت آرامش و ای آرامش میخواهن. چه بخواهید؟ ای وفقکم لعبادته و تلاوت آیات. عزیزان، تلاوت آیات قرآن و انس با قرآن و فهم قرآن همه و همه باعث میشه که ما در این راه ثابت بمانیم. مولای متقیان امیر المؤمنین امام علی علیه السلام فرمودن تعلم القرآن فإنه ربیع القلوب. قرآن را بیاموزید که قرآن بهار دل هاست. بیایم در این ساعات پایانی سال 1391 که چند ساعتی بیش نداریم به فرارسیدن لحظه تحویل سال که روز چهارشنبه ساعت 4:02 صبح هست، 4:02 روز چهارشنبه لحظه تحویل سال هست، توفیق پیدا بکنیم که با قرآن مأنوس باشیم. بیاییم این تنوع و این دگرگونی و این تنوع و این نوآوری طبیعت را اول از تغییر و تحول درونی خود شروع بکنیم و واقعا قلبهای خود را از کینه، کدورت، حسادت، تعصب، جنگ، خونریزی، اعمال خشونت پاک بکنیم و به جای اون رحمت، مهربانی، عطوفت، صداقت، برادری، برابری، خوبخواهی برای همه جایگزینش کنیم. درخت دوستی بنشان که کام دل به بار آرد. درخت دوستی بنشان که کام دل به بار آرد. نهال دشمنی برکن که رنج بی شمار آرد. همه اقشار جامعه ما
حکمرانان، تجار، علما، اندیشمندان، متنفذان، دلسوزان جامعه بشری و خصوصا روی صحبتم با جامعه اسلامی، امت اسلامی، ملت‌های مظلوم، ملت‌های محروم، ملت شریف افغانستان، جامعه افغانستانی ما در سر تا سر عالم، خصوصا در این خطه بیایم سعی بکنیم که با همدلی، همپذیری، مهر و محبت و صداقت فضای اعتماد و دوستی را گسترش بدیم تا بتانیم که انشاءالله تعالی در سایه فضل و رحمت الهی تغییر مثبت در سرنوشت جامعه خود، مردم خود و مسلمانان و جامعه بشری به سمت عدالت اجتماعی و امنیت و صلح و برابری و دوستی و رسیدن به کمال و سعادت ایجاد بکنیم. بار دیگر سال نو خورشیدی 1392 را به همه شما عزیزان تبریک و تهنیت عرض میکنم. امیدوار هستم که سال سراسر کامیابی و موفقیت، عافیت دین و دنیا و موفقیت های چشمگیر همگان در مسیر عدالت و کمال و امنیت باشد انشاءالله تعالی. موفق و معید باشین تا سال آینده و برنامه دیگر در تلویزیون نور با شما عزیزان خداحافظی میکنم. موفق و معید باشین و السلام علیکم و رحمت الله و برکاته.